این همه جلوه و در پرده نهانی گل من، این همه پرده و از جلوه عیانی گل من، آن تجلی که عشق است و جلال است و جمال، وان ندانی که خود چیستانی گل من. از سمای ازلی تا به سکوت ابدی دهن وصف تو هر دل به زبانی گل من. عشق من نام نویس است و به جز